بله خب سپاستون، ما در گوشه استودیو نشستیم و اینجا آجر عزیزم با ما هست. خب ما میگم صبح بخیر و خیلی خوش آمدید. بله و ما قبل از اینکه آجر با بیننده ها سلام علیکی کنم، من یک رتبه بالاتر بردمت و جامعه شناسم ساختمت. سلام خدمت خودت عبدالله عزیز، سلام خدمت خودت آقا عزیز. البته یک رتبه بالاتر نه، فکر میکنم میخواین سرما مردم برن عریضه کنن که روانشناس هست. چی تو در پردی تلویزیون خودش جامعه شناس گفت؟ فکر میکنم من بیار که از برنامه خلاص شوم مرا میبرن محکمه. ما گفتیم بعضی که everything manager است. everything manager. خب حالا صحبتتون همیشه اما قصه چیز است نه؟ لوحه‌ای که زده بود دکتر تب، دکتر دندان، نمیفهم دکتر چی و غیره. حالا منم و غیره ساخته. خب به هر حال امروز ما در رابطه با قیاس خود با دیگران صحبت می‌کنیم. ضررهای قیاس خود با دیگران موضوع مهم و جالب است. حالا هاجر از دیدگاه روانشناسی برای ما میگه که خب چه ضررهایی داره و چه باعث میشه که ما خود را با دیگران مقایسه میکنیم. هاجر خب بیاین اول از اساس از این موضوع صحبت کنیم که از کدام قسمت آغاز میشه و در کدام قسمت طفل ما یاد میگیره که خودش با دیگران مقایسه کنه. معلوم دار است که ما وقتی که متولد میشیم و وقتی که اولین پای میگذاریم به این جهان و به این جامعه، او خانواده ما میتونه باشه. و این خانواده است که هر چیزی را به ما یاد میده و این مادر و پدر هستند که هر اسمی را که سر ما میگذارن با همون شخصیتی که بر ما میتن از طریق خودشان ما میتونیم یاد بگیریم که در آینده چه کاره باشیم و چه کاری انجام بدیم. در کل بعضی از خانواده ها هستن که در آغاز وقتی طفلشان میخواد مکتب بره یا یک کار خوبی انجام بده یا کار خوبی انجام ندادن، برش میگه سکو از بچه کاکایت یاد بگی، هم قدت است، هم سن سالت هست و هیچ چیزی تو ازش کمی نداری، هنوز از او بالاتر هم هستی. او بایسکل نداره، ما برای تو بایسکل خریدم، او اتر نداره، ما برای تو اتر کردم، اما تو باز هم همین قسم هستی. معلوم دار است چیزی که اول خانواده ها میکنن تاثیر هم میتونه مثبت بالای اطفال خود داشته باشه، هم تاثیر منفی بالای داشته باشه. این مرحله خیلی مرحله حساس است، خصوصا در سنهای 7-8 سالگی که ما همیشه اطفال خود با دیگران در مقایسه قرار میتیم که شما چرا این کار نکردین یا تو چرا این کار نکردی، در حالی که اگر ببینی بچه همسایه رو ببینی همسنفی تسایکو تو هیچ چیزی از او کمی نداری، چرا او اول نمره میتونه شوه ولی که تو نمیتونی امو چیزی رو به دست بیاری با. چرا تو هیچ کمی نداری. از همینجا طفل یاد میگیره که خودش با دیگران مقایسه کنه. در سن نوجوانی خود که میرسه پرخاشگر میشه. چرا؟ نمیتونه از طریق درست خانوادش او را راهنمایی نکرده که از کدام راه درست میتونه واقعا خودش به مو مراتب عالی که مد نظر از خودش برسانه پرخاشگر میشه. چرا؟ کسی که رقیبم بود آلو اول نمره صنف باشه، من نتانم و من در یک مضمون مشروط بانم. چرا خانواده من همیشه بالای من شرط های مقایسه ای میگذارن که اگر تو هم مثل فلانی گک قسم شدی من برای تو همچین کار رو انجام میتم، ولی که اون نمیشه. و این نوجوان ها یک نوع حالت دفاعی و یک نوع حالت پرخاشگری رو به خودشان میگیرن. بدترین حالت برای جوان حالت دفاعی میتونه باشه که در او وقت نه نصیحت مادر پدر گوش میکنه، نه حرف معلم سرش خوش میخوره، نه از هیچ چیز رو نمیشنوه و با گپ دل و درون خودش پیش میره. حالت دفاعی بدترین حالت میتونه برای نوجوان باشه. و در قسمت جوانی، این جوانی که از مرحله نوجوانی خود برون شد و حالت دفاعی و حالت پرخوشگری خودم داشت و هیچ چیزی هم بر دستش نبود، معلوم تر است که چه نوع جوانی میتونه باشه. جوانی است که افسرده است، جوانی است که استرس داره، جوانی است که به خواسته های خودش نرسیده و در نهایت همیشه مشکلات خود به بار دوش دیگران میندازه و میگه که شما بودین که بر ما کاری انجام ندادین. دقیقاً. خب هاجر حتما ضررهای بیشترش پس از یک رفت آمد کوتاه بخواد میذاشه بشه. خب ادامه گلبانگ است، وقتتان خوش و روزتان بخیر. حالا ادامه صحبت های آجر در رابطه با این که خب چه ضررهایی را به وجود میاره زمانی که ما خود را با دیگران مقایسه میکنیم و باعث چه مشکلاتی میشه. میشنیم هاجر بازم. بله، ادامه حرفا بود که در این قسمت ما از کودکی گفتیم، از نوجوانی گفتیم و در قسمت جوانی رسیده بودیم. در مرحله جوانی معلوم دار است که جوان حتما خامخواه ازدواج میکنه و این تاثیرات خیلی سوی میتونه در زمانی که ازدواج کرده را داشته باشه. این جوان از زمان کودکی یاد گرفته که همیشه از طرف دیگران این مقایسه کرده، شخصیت از این مقایسه کردن و حال این یاد میگیره که یا خودش با دیگران مقایسه کنه و یا همسر خود با دیگران در حالت مقایسه ببینه. خیلی
از جوان ها را دیدین که امروز شکایت از این داره که نامزدم اگر نامزدش پسر باشه میگه هر بار به من میگه که نمیفهمم رنگ ناخن نزن، کوتاه نپوش، دراز بپوش، این کارا بکو، او کارا نکو، نامزد فلانی رو ببین چقدر دختر خوبی است، نامزد تو دختر اتری هستی، تو دختر خوبی نیستی. معلوم دار نیست که تعریف دختر خوب در پیش نامزد از او چی است که تو او بدانه در مقایسه با همو تعریف دختر خوبی که در پیش از اوست خود به همو شکل در بیارم. اما باز در مقابل دخترم همین کارا میکنه، نامزدهای دیگرا رو ببین چه کارهایی برش انجام نمیتن اما تو انجام نمیتی. اگر ببینیم کل از یار ریشه در همو دوران طفولیت از اینا داشته که اینا رو همیشه در مقایسه با دیگران قرار داده، به اینا وقتی که بزرگ شدن همین کارا یاد گرفتن و فعلا در زندگی شخصیشان همچین کار رو انجام بدن. معلوم دار است که ما در مرحله نخست نه خود ما را اجازه بدیم که بالای دیگران حالت مقایسه را ایجاد کنیم که تو این قسمتی یا او قسمتی، چرا که اینجا کارخانه مجسمه سازی نیست، فابریکه آدم سازی نیست. هر کس شخص مختص به خود است، شخصیت مختص به خود داره و حق داره مثل خودش باشه و نه خود ما باید عروسک دست کسی دیگه شویم که هر ثانیه بگه که تو اتر بپوش، اتر بپوش، پایین بیا، بالا برو، پایین بشین، بالا بشین. نخیر نی، ما نه خود ما عروسک دست کسی باید شویم که کس ما را در حالت مقایسه ای قرار بده و بر ما راهکار نشان بده که کاری انجام بدیم و نه دیگران عروسک دست خود ما قرار بدیم. در مرحله آخر باید بگویم که هر کس شخصیت خودش داره، ای که چگونه میتونه از حالت مقایسه ای خودش بیرون بکشه که مثلا در این حالت قرار داره، بیا یک بار با خودش برانداز کنه، فکر کنه، خود با دیگران مقایسه نکنه، با شخص الف و ب ا و ب و س مقایسه نکنه، یک بار بشینه تعریف کنه فرد خوبه، همون شخصیت خوبه که خودش میخواد تعریف کنه در روی کاغذ. همیشه ما تاکیدم بر ازی بوده که اگر تصمیم میگیریم، اگر میخواییم کار را انجام بدیم، اگر میخواییم هدفی باش در زندگی ما، در روی کاغذ نوشته کنیم. چرا که باز هم تاکید میکنم که نوشتن روی کاغذ تا اینکه ما در ذهن ما ترسیم کنیم خیلی تفاوت داره. یک بار روی کاغذ همون شخصیت مورد نظر خود، همون تعریفی از خوبی هایی که دارن نوشته کنه و خودم مطابق به امو آهسته به آهسته، پا به پا، پله به پله به امو خود برسانه. معلوم دار است که هیچ چیزی یک دفعه اتفاق نمفته، اما باز هم در آخر میخوایم بگویم که نه اجازه بدیم خود ما عروسک گودی دست کسی باشیم و نه کسی را عروسک و گودی دست خود ما قرار بدیم. خب حاجر، راه حلش چی است؟ بالاخره با چه راه ها میتونیم که ما گودی دست دیگران نباشیم و خود را در این موقعیت قرار ندیم؟ بله، چیزی که مهم است هیچ وقت عامیانه خود ما ای است که میگیم دسترخوان خود بر هر کسی عوار نکنیم. بیایم یک کمک عامیانه تر صحبت کنیم تا دیگران بفهمن. هیچ وقت ضرورت نیست که ما دسترخوان کمبودی های خود بر دیگران عوار کنیم که من اینی کمبودی ها را دارم. چرا که معلوم دار است وقتی که مردم از کمبودی های ما خبردار میشن، اما اسلحه شان میشن در مقابل نکته های ضعف ما و همون در مقابل خود ما نشان میگیره. هیچ وقت ضرورت نیست که ما دسترخوان کمبودی های خود در مقابل دیگران عوار کنیم. و در مرحله دوم وقتی که ما میبینیم کمبودی هایی داریم، هر انسانی کمبودی خود داره، کمبودی های خود داریم، هر باری با خود ما فکر کنیم این کمبودی های خود از چه راهی درست میتونیم پوره کنیم. من نمیگم که هیچ نامزدی نباید برای همدیگی خود سفارشی که دوست داره را نته. معلوم دار است که نامزدش است و دوست داره که به مطابق میل از او کار بکنه، اما بیاین راه های منظمش یاد بگیریم، نه ای که فکر کنیم او شخصیت مال ما شده و مال و ملکیت ما است و مثل ملکیت خود با او رفتار کنیم. من حیث یک آزاد انسان باید با او رفتار کنیم. یک جمله کوچک میخوایم در این قسمت مخالف بحث ما بایش بگو جانم، که عشق معنایش آزادی است، نسل با آزادی. چیزی که در بین جوانهای امروزی ما رواج شده، فکر میکنن عاشق کسی شدیم و او را وقتی که در تسخیر خود ما قرار دادیم باید سلب آزادی هایش کنیم، در حالی که آزاد گذاشتن است که میتونه برای فرد مقابل شخصیت بته، کرکتر بته، ای که در بین خانوادهش وقتی میشینه، ای وقتی که در بین فامیلش میشینه خود چه رقمی جلوه بته. و خب در آخر باز هم میخوایم بگم که هر کسی که هستیم خود ما را همون قسمی که هستیم قبول داشته باشیم. هیچ وقتی نمیتونیم با مقایسه کردن با دیگران ما شخصیت ما رو تغییر بدیم. پس بهتر از خود ما را قبول کنیم و در پیشرفت خود ما به طرف مثبت کوشا باشیم. یک جان تشکر حاجر از خودت. از خودت باشی و آرزوی موفقیت دارم. زنده باشم.